بریم آقا بریم از کیش بریم به دوشنبه. ها از کیش بریم دوشنبه. سلام اهلا و سهلا. خب خیلی خوش آمدید به جزیره زیبای کیش و اینجا روستای تاریخی باغو که قدمت بالای 1000 سال داره. سررشته قنات شروع میشه از روستا به صورت زنجیری زیرزمین میره تا شهر باستانی حریره. همدان پایتخت سطح جهانی همدان هم تبریک بگو. امروز روز همدانه. همدان امسال یونسکو سطح جهانی شده. مهمانای همدان مال رویداد بوعلی. آها خب فرمودن که همدان ثبت شده به یونسکو و تبریک هم میگیم به هموطنای ما که در همدان هستن و بهشون میگیم اهلا و سهلا که این رویداد ملی برای کشور ما افتخار است که ثبت یونسکو شده. تبریک به اهالی همدان. ولی یه چی دارن اینا؟ من خاطره خوبی از همدان دارم. یه املت خوشمزه عصرانه اونجا خوردم. داشتم رد میشدم از کرمانشاه میرفتم تهران، توقف کردیم یه املت خوشمزه خوردیم. هنوز تو ذهن من مونده. خب انشالله که همیشه تاجیک‌ها پایدار باشن و سربلند. قنات ها از روستا شروع میشه به صورت زنجیری زیرزمین میره به صورت 12 کیلومتر و 142 تا قناته و آبیاری جزیره در زمان قدیم به صورت زبدریه و از سرچشمه اصلی نشأت میگیره و چون پروژه فرودگاه آن زمان احداث کردن سرچشمه اصلی خراب شد و دیگه به جاش آب شیرین کن احداث شد، لوله آب آمد، این آمد دیگه تکنولوژی جدید آمدن دیگه. وقتی از دست یه چیزی میدی وقتی دست یه چیزی بگیری دیگه. چشمه از دست دادیم، فرودگاه بزرگ به دست ما آمد که الان شما باید شده تو این فرودگاه بشینید. هیچ اشکالی نداره. جاذبه دیگر که در روستا هستش این مسجد، قدیمی ترین مسجد که در کیش هستش، با معماری بومی ساخته شده و با مصالح بومی از سنگ‌های مرجانی جزیره. اون سنگ‌های رو دیوار که ببینید سنگ‌های مرجانی جزیره، تو قلب این دیوار سنگ‌های مرجانی به کار رفته و سقفش چوبه و با خشت و گل هم ساخته شده. دیواراش مشخصه. دیوار مسجد حداقل 1 متره. اگر کسی میدونه برای چی 1 متره؟ خنک بشه. آفرین. در تابستان خنک بشه و در زمستان گرم میشه و دور تا دورش پنجره هستش، باد از هر جهتی که میاد وارد میشه. اتاقامون هم به همین صورته، بردان قدیم نیست. خب ما با تاجیکستان همه چیزمون مشترکه، هیچ چی فرق نمیکنه، همه چیز مشترک. ها صحبت نمیدونم بهتون بگم خیلی چیزها شما الان خیلی بهش روش کار میکنید. خیلی چیزها من نیامدم ها ولی از طریق اینستاگرام دارم میبینم خیلی چیزها شما از ما پیشید واقعیت و امیدوارم بیام شهرتون را از نزدیک ببینم، نه که الان از اینستاگرام دارم میبینم و لذت ببرم از کشور شما. انشالله که همیشه سربلند باشید و سلامتی باشه و واسه ایران و تاجیکستان دست و کم بزنید. ما هم از شما سپاسگزاریم که سلامت باشید. بومگردی قشنگ رو در حرف از بومگردی بزنیم. من الان 15 سال روی میراث اجدادم کار میکنم، از شیرینیا گرفته، از لباس. این گویه شما ما از قومیت عرب هستیم. ایران 123 تا قومیت داره، 123 تا قومیت تو ایران هست. ما از قومیت عربی که تو ایران هستیم. ما روی مرزیم با قطر، امارات، بحرین. اینا به جای ما فقط دریاست. با شما میگه شط، درسته؟ دریا میگید؟ حالا نگارت عربی اصلا عربی من نه. ببین افتخار میکنم به ایران دیگه. نه من میگم که نگارت همدمت عربیه، خانومت عربیه یا فارسه؟ ما همه چیزمون عربیه. گرفتی مطلب چی میگم؟ عربیه. ولی کشور رو دوست داریم و خیلی الان پیشنهاد برای کار میراث از کشورهای همسایه من دارم، ولی شهر روستا زادگاه خودم رو دوست دارم. سلامت باشید. عربی نشد. عربی نشد. نه عربی نشد. اصل عربی. اصل نشد. سلامت باشید.
جان انشالله این بلاگرای مال تاجیکستان رفیق من هستن اینجا آمدن پاکستان بیا انشالله. علی بزرگوار دیدی بزرگوار ها چه توسط ایموی پیدا میکنیم ما توی میمون آقای علی. امروز شکر گفتن در حال که توجیکان صاحب درک گفتن در شخصی امام علی رحمان او توانست امروز بین مردمی تمام فارس زبانان جهان انا ازبکستان کدی وای شود یک وحدت ملی شود. این من دیدم این کارهای پسندیده که انجام داد تیم ملی شما که رفت جام جهانی به همه فوتبالیستا ماشین داد. این حرکت خیلی پسندیده است. باشه یک طرف باشه به اقتصادیات آینده ما فرهنگ زنده کنیم فرهنگ اسلام فرهنگ فارسی فرهنگ عموم فرهنگ باید به هم درجه رسونیم انشاءالله. بعد چند وقت پیشوای ما میشد پیشوای مردمی آریانا جان. این خیلی برای ما یک گواراست. تمام ملت یک میشه همه میدن که ما زاده یک آدم و هوا هستیم فرقت نمیموند. اسلام پرقوتر میشه دین رونق مییابد انسانیت پیدا میشه. تو اونجا بیا و تاجیکستان بیا علی جان نشون میده من تو برام یک بار دسترخوان تاجیکی شین اونجا چکه قطع پنیر بعد راحت میکنه. گوش کن من علم ندارم که شما می آمدید اگر که از خبر من از قبل داشته باشم گروه موسیقی دارم اینجا احضار میکردم از شما من پذیرایی میکردم خبر ندارم اصلا شما داشتیم اینجا می آمدید. ما خیلی حرف برای گفتن داریم. ما ببین حافظ از نظر حافظ میگه می خیلی ها میگن می شراب ولی من میگم از نظر حافظ حرف خوب یعنی می و شما الان این حرفات برای ما از پذیرایی سلامت باشید. اوزان بزرگ که عرض شود یک راهی هستش در این جهان هستی اونم راه انسانیت. برای انسانیت دست بزنید. وقتی بزرگا هستن بزرگا دعا کنه ما آمین میگیم. بزرگا وقتی که هست ما رسمه نه رسمه شما وقتی بزرگا هستن بزرگا دعا بکنه ما آمین بگیم. خدا دعا کن. این بدو نه شیخ پروردگار تمام مردم مسلمان جهان را از فلسطین سر کرده تا ایران از ایران سر کرده تا عربستان همه را صلح و وحدت ملی جهان اسلام پرقوت شود از ظلم ظالمان از وباهای آخر زمان از طمع این حکومت از شر شیطان از زهر چشم حسودان اسلام در نجات باشد. الله یعنی احسن آقا یه عکسی بگیرید همه تصور همه تون بیایید همه صور تلفنی داخل بذار پخش کنه نصب کنید ما دوربین خودمون بیاد. آقا شما بیا تو عکس بیا. چقدر تلفنی مامی في البترين حمود في البترين انا شو بیا اینجا ساب کو دوربین مال ما نگرفته صاحب ممکن که آقا بلند میشی فضا رو کم تصاب کن آقا یکم گپ گفتن میره. آقا شما بیا اینجا بیا عکس این بیفته عکس مال ما بیا ساب کن شما قشنگ خوشگل باش به عکس خوشگل ما میخوایم بذاریم تو پیج اینستاگرام. امو بیا اینجا وایسا. آقا اینجا وایسا. حرف دیگه نرم بشه. یکم حرف نه. حرف دیگه. اهلا وسهلا اوکی شد. اهلا وسهلا بیا حبیب یکی بگیر اینجوری منو ای آقا بگیر بده براش بگیر
تشکر. اهلا وسهلا اهلا وسهلا. اهلا وسهلا. سلامت باشید ان شاء الله. آهنگو برای من میفرستی؟ اینا روی فلاشه نمیشه فرستاد. بعدن اینا من سر در نمیارم. این پسرم میدونه برای آهنگ بپرس ازش. من زیاد آهنگ دوست